سلام من سینا ولی‌الله هستم و با یکی دیگه از مجموعه برنامه‌های چند شنبه از MBC پرژیا در خدمت شما. آقا جهنم فومن رو که یادتون هست احتمالاً. هفته پیش ازش رونمایی کردن، چند تا گاز کپسولی آتش زده بودن، 2 تا ماسک لولو خورخورم از اسباب بازی فروشی خریده بودن با یه مقدار چوب شومینه و اینا رو خدا میدونه چند صد میلیارد فاکتور کردن به عنوان کار فرهنگی. اما متاسفانه نتیجه اون کار فرهنگی این شد که مردم الان بیشتر از قبل انگیزه گرفتن گناه کنن برن جهنم، چون میگن اون جهنم هر جهنمی هم که بود باز آب و برق و گاز داشت. زندگی اونجا شرف داره به زندگی تو این جهنم دره‌ای که هیچی نداره. به خاطر همینم اومدن قضیه رو درست کنن و کنارش این هفته یه بهشتم زدن. خب متاسفانه باید عرض کنم خدمتتون که اون بهشته از اون جهنم هم جهنم تره. هستند کسانی که با دیدن گناهکاران و عذابشان به یاد گناهان خود افتادند و هرچند به انتهای پل رسیدند اما با افکارشان به داخل جهنم افتادند. پس بهتر است تا دیر نشده در دنیا توبه کنند که خداوند بخشنده و مهربان است. این ماکت‌های مقوایی بهشت بود؟ پس رود عسل و دریای شراب و هوریاش کو دیوسا؟ اینم رفت بغل آب و برق مجانی؟ لااقل 4 تا فاتی کماندو میذاشتید یه ماچ بدن به ملت. حالا البته فاتی کماندو که نه، اونا بیشتر به مأمور عذاب میخورن تا هوری. ولی از این در و دافای ارزشی که موقع انتخابات ازشون رونمایی میکنید یه 3-4 تا از اینا رو میگفتین یه لیوان عرق نعنا سرو کنن حداقل. زشت جلوی مؤمنین. طبق روایات اسلامی بهشت 8 در دارد. اول جنت فردوس، دوم جنت عالیه، سوم جنت نعیم، چهارم جنت عدن، پنجم جنت دارالسلام، ششم جنت دارالخلد، هفتم جنت الماوی، هشتم جنت دارالمقام. یعنی 100 رحمت به پارک سر کوچه. بازی دکه داره، باز اونجا پشت شمشیرها 4 تا ساقی پیدا میشه. اینو به عنوان بهش رونمایی کنید، همین 4 تا آخونده ارزشی هم ازتون ناامید میشن دیگه. اینا نصفشون وصیت کردن با وازلین خاکشون کنید. دریغ از یک هورالباجناق بالدار. دعوت میکنم حتما با مخصوصا خانواده ها با بچه هاشون تشریف بیارن و این برنامه خیلی خوب رو از نزدیک ببینن. هایلایت رضایت مشتریتونه؟ دیگه از شمایی که یه عمر اعتراف اجباری میگیرین رضایت اجباری گرفتن هم خیلی بعید نیست. ولی در کل کسی که پا شده این همه راه کوبیده رفته فومن کمچین دریوری رو تماشا کنه، نظرش برای انسان‌های عاقل خیلی معیار نیست. اینا اعدام هم در ملأ عام میبینن، میگن خیلی اعدام جذاب و خوبی بود، حتما با بچه‌هاتون بیاین ببینید. مثلا یه لحظه احساس کردم وسط داعشیام. خب درست حس کردی، دقیقاً وسط داعشیا بودی. تو که هیچی، خود ابوبکر بغدادی هم لابلای ارزش‌های وطنی ما همین حس بهش دست میده. حالا داعش که چیزی نیست، تو الان پاشو یه سر برو تلویزیون، قشنگ حس می‌کنی وارد مقر طالبان شدی. ببینید لیست نظارت‌های آژانس در ایران رو مقایسه کنید، هیچ کشوری در دنیا بخش اتمیش به اندازه ایران نظارت نشده. کوفتشون بشه با چه خیلی نظارت کنه. خب حق دارن دیگه، یه تفنگ ساده دست یه پلیس درست حسابی که باشه کسی ترسی نداره ازش. ولی آدم دست یه تروریست روانی جانی ناخونگیرم ببینه فرار میکنه، چه برسه بمب هسته‌ای. شما الان مکانیزم ماشه رو یه اهرم فشار روی ما نمیدونید؟ نه، مکانیزم لولو میدونم. هست دیگه. یه لولو درست کرده، ما نباید این لولو بترسیم. این لولو اولا لحاظ حقوقی هیچ پایه نداره، ثانیا انقدر مؤثر نیست. ما کارمون با قدرت انجام بدیم. لولو مگه حقوق و قانون حالیشه؟ اون نسبت به هر چی احساس مالکیت داشته باشه میبردش. حالا شما با قدرت به کار خودتون ادامه بدید، اونم این دفعه با قدرت یه چیزی رو از جاش میکنه میبره که شما به جای برادران لاریجانی تبدیل به خواهران لاریجانی بشید. فاصله بین وعده صادقی 1 و وعده صادقی 2 کاملا برعکس شد. 80% موشک‌های ما به هدف خورد. در وعده صادقی 1 اینطور نبود. نه، انقدر در مورد وعده صادقی 1 کم لطفی نکنید. هنوز زوده برای قضاوت.
تا اونجایی که من در جریانم نصف موشک‌ها هنوز تو راهن و نرسیدن به مقصد. بذاریم برسن، بعد ببینید چند درصد خوردن چند درصد نخوردن. الان فعلا بین راه وایسادن واسه توالت و نماز. یه چای تریاک بزنن شارشن، ان شاءالله 3-4 روز دیگه میرسن. کل ایران تقریبا 10% مردم تریاک مصرف. البته اینم در نظر بگیرید که بین این 10% ما یه نفر رو داریم که همون یه تنه اندازه 20% جمعیت کشور مصرف داره، وگرنه نمیتونست هفته یه دونه گلواژه جدید از سازمانش بده بیرون. مترو باش رو همون اول که فرهنگستان این خبر رو دید بررسی کرد و معادل اتوبوس قطاری یا به اختصار قطاری رو در برابر اون تصویر کرد. این واژه‌های فرهنگستان زبان و ادبیات فارسی هم حکایت همون یاروئه که رفت اداره ثبت احوال گفت اسمم اکبر انچهر است، میخوام عوضش کنن. گفتن حق داری، چی میخوای بذاری اسم تو؟ حالا گفت اسخر انچهره. اینا هم حالا واسه کلمات غیر فارسی هر چی معادل میدن، یا عربیه یا انگلیسی. من میگم حالا که یه سفره پهن شده این وسط، خب حداقل یه سازمان موازی هم راه بندازیم به اسم فرهنگستان زبان فارسی. اونجا بشینن واسه معادلای شما یه معادل دیگه پیدا کنن. به جای خاموشی میخوایم محدود کردن رو جایگزین کنیم. یعنی بگیم که ما برق تو رو قطع نمی‌کنیم، یخچال شما روشن باشه، روشنایی به قدر کفایت در منزل شما باشه، تشخیصش هم با خود شما که کدام یک رو اولویت میدید، یا مثلا میزان خنک‌کاری تا یه حدی انجام بشه. باز بگید مملکت دموکراسی نداره، باز بگید انتخابات آزاد. مردم کدوم کشور انقدر آزادی دارن تو زندگی شخصی که بتونن بین خاموشی کولر و قطعی یخچال یکی رو انتخاب کنن؟ دقت کنید، ما تو همه چیز حق انتخاب داریم. میتونیم انتخاب کنیم با پراید تصادف کنیم بمیریم یا پژو، تو ترافیک همت گیر کنیم یا یادگار، از آلودگی هوا سرطان بگیریم یا پارازیت ماهواره. هر جا رو نگاه میکنی یه حق انتخاب آزاد میبینی. بعضی جا مردم میگن آقا همه شما میگی تحمل تحمل تحمل. راست میگن. خب همه که با جناقت نیستن بهشون بگی تحمل کن الان زوری تموم میشه اونا هم قبول کنن. تحمل این همه فشار کار سختیه. اونا باید بیان برات بخونن آخوند خلای آخوند خل برام سخت تحمل، تا حرفات روی مختاز ببندون فکوس کل، ببندون فکوس کل، ببندون فکوس کل. تحمل در برابر سختیایی است که دشمن برای ما درست کرده، ولی اگه مسئولی درست کرده خب مسئول عوضش میکنیم دیگه، انتخابش نمیکنیم، خب کاری نداره که دیگه دست خودمونه. نه خب مسئله انتخاب نکردن دوباره مسئول فعلی نیست، مسئله انتخاب کردن یه مسئول جدیده که در این نیم قرن گذشته هر کی هم انتخاب شده تهش یه گندی زده که همه بگن صد رحمت به همون قبلی. دیگه شما وقتی گزینه‌هات محسن حسرت و محمد سیسمونی و محمود حاله و حسن کلیدساز و ابی پرپکان و مسعود پزرتیان باشه، انگار دستکری تو گونی سیب زمینی، هر چقدر بگردی آووکادو که توش در نمیاد که. با این وضعیت انی که شما توی تامین برق دارید، به نظرم به جای اجلاس اکو باید توی اجلاس اگو شرکتتون بدن. حداقل جلوی کشورهای همسایه که اینقدر گنده گوزی میکنید براشون فکر آبروی خودتون باشید. براشون چند تا شمع روشن کنید، بگید میخواستیم روابط دیپلماتیکمون رو یه پله ارتقا بدیم، از دوستانه تبدیلش کنیم به عاشقانه. اگو تو اون اجلاس اکو که شما عضو بشید. اگر آخوند نباشه چی میشه؟ از یه آخوند میپرسی اگه آخوند نباشه چی میشه؟ خب واسه اونا که خیلی بد میشه. از من بپرس تا جواب تو با یه سوال دیگه بدم. اگه آدم یه غده سرطانی 1 کیلویی تو بدنش نباشه چی میشه؟ آخوندم اگه نباشه همون اتفاق میفته. یه سری از اصناف نبودنشون توی این یک روز بحران اجتماعی ایجاد میکنه، همون روز همه میفهمن. پاکبانان عزیز و خدوممون یه روز اگر اینا اعتصاب بکنن کار نکنن، همه مردم تو همون یه روز میفهمن. بله خب پاکبانهای عزیز کارشون جمع کردن آت آشغال از همه جاست، ولی خب شما کارتون تبدیل کردن همه جا به آشغالدونیه. برای همین یه فرقایی با هم دارید. اصلا همینه که مردم اونا رو تو خیابون میبینن بهشون عیدی میدن، شما رو میبینن بهتون میرینن. یه سری از اصناف دیگه نه ممکنه حتی دیرتر متوجه بشن مردم. مثلا صنف رئیس جمهورا یا صنف نمایندگان مجلس، اینا اگه جلوی دوربین نیان محاله تا دم انتخابات کسی اصلا بفهمه اینا مردن یا زنده. مگه یادتون نیست بعد اون خدا بیامرز کشور رئیس جمهور نداشت، همینجور رو اتوپایلوت رفت جلو، آخ هم نگفت. روحانیت خودش به نظرم ترکیبیه. یه سری از شؤونشون که عمده شؤونشونه زمانی متوجه میشن که مثلا این بچه‌شون بزرگ شده، بعد میبینن این بچه چرا شغل داره، چرا مهاجرت نکرده،
چرا امید داره به آینده؟ چرا تو هوای پاک داره نفس میکشه؟ چرا هر لباسی که دوست داره میپوشه؟ اینجاست که مردم متوجه خلای روحانیت میشن. با یه خلای بزرگ تربیتی مواجهه به لحاظ معارف دینی، معارف اسلامی و همینطور اخلاق عمومی اجتماعی کاملا بیگانه است. توی این موقع متوجه میشه روحانی نداره. چند سال، 5 سال بعد، 10 سال بعد، ولی دیگه زمانیه که دیگه خیلی کار از کار گذشته. آدم یه لنگ جورابش هم گم کنه نهایتاً 2-3 روز بعد میفهمه. یعنی شما یه لنگ جوراب هم کمتر این که 5 تا 10 سال قرار نبودنتون احساس نشه. شما تشریفتون رو ببرین به درک، ما قول میدیم بچه‌مون اگر قاتل سریالی هم شد حسرت نبودنتون رو نخوریم. وقتی امام زمان ظهور کنه مردم چجوری وام میگیرن؟ الان چجوری وام میگیرید؟ چند تا سند میخواد؟ چند تا ضامن میخواد؟ چک و سفته چطوره؟ الان که 2 تا سند میخواد، 3 برابر مبلغ وام سفته، 2 تا ضامن کارمند، 2 تا ضامن بازاری، 2 تا هم جراح فوق تخصص، یه دست و یه پا و یه قرنیه چشم گرو. چیز خاصی نیاز نداره واقعا. امام زمان که ظهور میفرماید یه شخصی میره محضر اعلام میکنه اون جارچی حضرت هر کی پول احتیاج داره بیاد بگیره. خب الانم که همین جوریه برای شما. البته شما که اصلا نیاز ندارید تا اون موقع صبر کنید. همین الان یه چفیه بنداز، یه جای مهر بزن رو پیشونی، یه نامه هم از بالا ببر بانک، گاف صندوق از جا در میارن میذارن پشت ماشین، میگن ببر هر وقت داشتی بیار. نداشتی هم فدای یه تاره موی سلندیون همسایه‌تون تو کانادا. مسئول امور مالی میبرش تو خزانه، میگه گوشه لباس رو بگیر. خب شماره حساب نه، گوشه لباس رو بگیر. حالا فهمیدید چرا ما عبا داریم؟ مال اون موقع است که خب بیشتر به گوشه لباس رو بگیر. گوشه لباس رو میگیره. روایت میگه تا جایی که جا داشته بشه پول اون موقع رو میریزه تو لباسش. عجب. شما آخوندا پس همه کاراتون حساب شده است. حتی این گشادیتون هم حکمت داره. واسه همون موقع است که میرید تو خزانه جا داشته باشید یه 2-3 تا شمش طلا هم غیب کنید. برای آشتی زن و شوهر و جلوگیری از جدایی و طلاق و اینها یک دستورالعمل میدم خدمت شما عزیزان، حتما استفاده کنید. شما مردا رو تشویق به صیغه موقت و زن دوم و سوم و چهارم نکن. جلوگیری از طلاق پیشکش. با هفتی رو بالش نرید تو همون زنتون رو بکشید. آشتی لازم نیست بکنید. البته راهکار که زیاده. آدمای عادی با هم حرف میزنن، با خانواده مشورت میکنن، مشاوره میرن. آدمای غیر عادی هم بچه میارن، میگن بچه نمک زندگیه. اگه اوردی بچه هم داشته باشن که دیگه راهی نیست. باید خواهر زن طرفو شوهر بدن بلکه باجناقه بشه نمک زندگیشون. ببینید اگر دیدید که زن و شوهری با هم دعوا افتادن و دارن جدا میشن، شما میتونید دعوتشون کنید. خانم میتونه خودش هم انجام بده، تو غذای خودش و شوهرش هم بریزه، هیچ ایرادی نداره. مقداری نمک بگیرین، آیه 14 سوره آل عمران رو 7 مرتبه بر این نمک بخوانید، آب و زور رو ببرید. بعد بدمید این نمک رو تو غذایی بریزید که به زن شوهر میدید. انشالله که باعث رفاقت و دوستی و تداوم زندگیشون خواهد شد. نه اینو خودتون انجام ندینا. با اون حجم نمک اگه زندگیتون مشکلی هم نداشته باشه، سر شور بودن غذا آنچنان دعواتون میشه که کارتون به طلاق میکشه. اینا مشاوره های ازدواجشون هم این درمانای طب سنتیشونه. میری یوبوست رو درمان کنی، یه چیزی به خوردت میدن که از اسهال بمیری. نمک با آویشن با هم قاطی شد، درمان گرفتگی عروق هست. کیست ها رو میبره، سده ها رو باز میکنه، اثرات که چشم رو از همون نورانی میکنه، غبار چشم رو میبره. در کل من بعید میدونم نمک و آویشن عروق کسی رو باز کنه، ولی دیدن این ویدیوی تو قطعا دهن خیلی‌ها رو باز میکنه از تعجب. الان چشما مشکل نداره، میری لیزر میکنی در جای میبینی چشت باز شد. چی بود تو لیزر؟ چیکار کردن؟ یه خراشی روی چشم میزنن، یه خود از لایه برداشته میشه، میبینی چشت شفاف داره میبینه. این غبار با نمک و آویشن از بین میره. یعنی 25000 تومان نمک و آویشن یه عمل 25 میلیونی که چشم پزشک 25 سال بابتش درس خونده رو انجام میده. البته همین که نمیگه شاش شتر رو با قطره چکون بریزین تو چشتون، 10 قدم رو به جلوه. برای نوز هم باز استثنا هم تو روایت این اومده، فوق‌العاده مهمه. نمک و آویشن؟ حالا چون شمایلش مثل خیاره که دلیل نمیشه نمکتون رو خالی کنی روش، مگه اینکه نیت خوردنشو داشته باشی. ماهواره‌ها فروششون تو این موضوعات متأسفانه پسشون بر نمیان و چقدر مفاسد اجتماعی و فساد تو جامعه به وجود اومده به خاطر ضعف این مسائل. تبلیغات ماهواره رو که اگه بخوایم معیار قرار بدی، یعنی کل جمعیت ایران یه سری ناتوان جنسی دارای اضافه وزنن که حاضرن تو قبرس آپارتمان بخرن ولی ارعر امثال تو رو گوش ندن.
امام واقعا قدرت اجتماعی امام از کجا نشأت می گرفت؟ امام با سربازانش آمد فتح کرد ایران رو، امام با اسلحه فتح کرد ایران رو، امام با پول فتح کرد، امام با ارتش فتح کرد. امام چجوری فتح کرد؟ با دین فتح کرد. یعنی اون قضیه آب و برق و گاز مجانی و نفت سر سفره و خانه نخرید همه را خانه دار میکنیم و اون خود اموده ها هیچ اثری نداشتن؟ ژاپنی‌ها میگن 10 سانت به قدشون اضافه کردن. ولی ما متاسفانه تا 45 سال نتونستیم هنوز یه بند انگشت به عقل شما اضافه کنیم. فکر بشیم که نخبه هامون نرند. این اول از همه بدونیم کار بزرگی کردیم که نخبه داریم. عجب. پس تقریبا داری اقرار میکنی که قبل انقلاب نخبه نداشتیم. بودن ولی در حد همون 2% که بهتون رأی ندادن. در واقع پذیرفتی انفجار نورتون کار پخمه ها بوده نه نخبه ها، وگرنه هیچ آدم عاقلی با دست خودش رو اینجوری به فنا نمیده. البته کار بزرگترتون اینه که چقدر قشنگ کنترل کردید نخبه هاتون رو که نرن. با برنامه ریزی دقیق تونستید تعداد زیادیشون رو کنار هنرمندا و اساتید دانشگاهی تو محدوده اوین نگه دارید. انقلاب ما مردمی ترین انقلاب در طول تاریخ بوده. بعضی از جامعه شناسان غربی به این تصریح دارند که هیچ حکومتی و هیچ نظامی مانند نظام جمهوری اسلامی قدرت بسیج مردمی رو از ابتدا تا امروز به این اندازه نداشته. واقعا همینطوره. هیچ حکومتی در تاریخ وجود نداره که تا این حد مردمش بسیج شده باشن برای اینکه سر به تن هیچ کدوم از مسئولینشون نباشه. گفتن امام تو سخنرانی ها هیچ وقت نگفتن کاپیتولاسیون، چون میدونستند این لغت ممکنه بر زبانشون به راحتی جاری نشه. میگفتن این لایحه کذایی. روش خوبیه واسه کسانی که به مترصد میگن متریست، ولی اینجوری باشه که این پوزیده خان از هر 10 تا کلمه بعد 5 تاشو حداقل قورت بده. اگر ما به گفتار امام عمل کنیم، اگر آنچه را که امام فرمودند پایبند باشیم، هیچ قدرت این نخواهد توانست ما رو و مسلمانان رو به زانو در بیاره. اگر مشکل داریم، عدم عمل به توصیه ها و گفتارهایی است که امام بزرگوار برای ما داشته است. ولی تو به هر صحبت و توصیه‌ایش عمل نکرده باشی، به اون قسمتش که گفت اقتصاد مال خره انقدر دقیق عمل کردی که الان 3 ماه مملکت رو حواس، ولی هیچ خری حاضر نیست بیاد وزیر اقتصاد بشه. بدون شک ما یه قدرت موشکی در تراز 5 قدرت بزرگ دنیا هستیم. بله، با این همه برندهای مختلف آبگرم کن که دارید تو ایران، باید هم قدرت موشکیتون قوی باشه. خیلی ها ازش حساب میبرن و میترسن. البته آدما نه، ملخ‌ها و عقربای صحرایی بیشتر. ولی قبول کن جناب رئیس که هر چقدر در زمینه موشکی قوی هستید، در بحث پوشک خیلی ضعیف عمل کردید. برای همین مجبوری واسه خرید سیسمونی نوه نتیجه شخصاً بکوبید تا ترکیه برید. شمال اتوبان این توان موشکی وجود داره، در جنوب اتوبان صنعت خودروسازی ماست. وسط اتوبان هم که خب مثل آزادراه تهران شمال و بقیه پروژه های عمرانیتون نصف کاره باقی مونده و اصلا ساخته نشده که بخواد چیزی باشه، مگه همون پیمانکارهای چینیتون بیان سر و ته اینم بدوزن به هم بره. من از کشوری آمدم که 47 سال پیش در میانه هیاهوی قدرت‌های بزرگ و در دل یکی از حساس‌ترین مناطق جهان تصمیم گرفت که آزاد، تصمیمی که الان همه از آن با نام تصمیم کبرا منتها با یه نقطه اضافه زیرش یاد میکنن. حالا اینکه در سریال تاسیان چه اتفاقی میفته که در واقع 2 تا خط رو این سریال دنبال میکنه. اول اینکه ساواکی ها رو خیلی آدم های فرهیخته و بروز و خوش اخلاق و خوش برخورد و اینهای نشون میده که اساساً از واقعیت دور هست. خب شما هم الان یه سریال بسازید در مورد مامورین امنیتی گوگولی مگولی مهربونتون، اسمش هم با توجه به برخوردهای پر از محبت و عشق اونا با الهام از عشق ابدی بذارید واجبین ابدی که دیگه کسی به خودش اجازه نده ساواک رو سفید شویی کنه. این نشون دهنده اهمیت دادن شما به بهداشت و نظافت هم هست. شرایط اقتصادیه،
قبل از انقلاب رو یک شرایط خیلی ویژه‌ای نشون میده که باز اون هم از واقعیت دور هست. حداقل در حوزه بهداشت دیگه هممون تجربه اینو داریم که یه عمو، یه دایی، یه خاله، یه عمه داشتیم که به دلیل نبود شرایط بهداشتی خوب از دنیا رفته. یعنی اینقدر شرایط مردم بد بود. یعنی دیگه فقط مرگ عمه من و خاله شادی و ننه جون کروبی رو ننداخته بودین گردن شاه که اونم انداختید. امام زمان رو بعض صلحا در عالم مکاشفه دیده بودن که حضرت نامه‌های زیادی مقابلشون رو هم چیده شده. عرضه داشتن آقای نامه‌ها چیه؟ فرمود شیعیان ما به امامزاده ها متوسل میشن، امامزاده ها حواله میدن، ما حواله های اونا رو امضا میکنیم، حاجت روا میشه. ولی ما هرچی حوالتون بخوایم بکنیم و مستقیم میفرستیم مقصد که مزاحم کسی نشیم. خیال شما تخت. مخلص. واقعا چی کار میکنید شما؟ شما با این کار موزیک و این قرتی بازی ها و دیگه نمیدونم کارهای مستهجن جاتون فقط تو همون جهنم فومنه. همینه که فقط ممکنه برید اونجا راهتون ندن. میگن که حالا مثلا بعد حجابا و موزیسینا و نمیدونم همه اینا میرن جهنم، ولی مثل که یه سری با حجاب یه سری بی حجاب رفتن مثل که جهنم فومنو برای بررسی و دیگه نگاه کردن و تماشا کردن و لذت بردن راشون ندادن. گفتن جای شما اینجا نیست. دیگه حالا اونا به هر حال میگن که بعد برن جهنم، اونا خودشون تصمیم گرفته بودن برن ولی خب دیگه راهشون ندادن دیگه. گفتن برید بهشت جهنم اینجا جای ارزشیاست، دارن لذت میبرن و حال دارن میکنن. البته حالا میگن مثلا اینکه جهنم آب و برق و گاز داشت، اونا هم قطع شده، الان خاموشه کلا، یعنی تعطیل کردن. تو یه هفته بیشتر فعالیت نکرد جهنم و کلا تعطیل شد. میتونید هر گناهی که دلتون میخواد انجام بدین با خیال راحت. حالا گفتم بهشت، یاد برنامه عشق ابدی افتادم. هفته گذشته ما راجع به این برنامه یه سری صحبت کردیم. دوستان اومده بودن سراغ ما که غلط میکنی از این برنامه بد نمیگی، تو باید برینی به این برنامه، این چیه؟ چرا تا دوستان عزیز چرا ناراحت میشین؟ چرا خودتون عصبی میکنید؟ چرا خودتون رو زخمی زیلی میکنید؟ دوست ندارید این برنامه رو؟ خب رو یوتیوبه، یه چیز دیگه که دوست داری رو سرچ کن، همون اون میاد. به جان خودم هر چی سرچ بکنی میاد. شما اصلا میخوای برنامه بد نبینی، میخوای برنامه خوب ببینی؟ حالا گور پدر برنامه ما که نمیبینی. برنامه شادی رو برو ببین. یلو تاک قسمت جدیدش هم اومده، مصاحبه است، یعنی چوب نیم سوخته توی حلق با جناق کسی که الان نره از اون 6 میلیون ویویی که زیر عشق ابدی میذارن 500,000 تاشو بذاره زیر این ویدیو. با تیر مژگان میزنید تیرم چند حالا روتین من اینه، یه آدم نرمال اول اینستاگرام رو بالا پایین میکنم. اعتیادتو کم کن. بابا بذار برقصیم دیگه. ببین یه ذره پا رو ریلکس کن، بعد این لگن رو بچرخون. لگن رو بچرخون. شما چجوری دلت رفت؟ فکر کنم عکس من دید، گفت بذار یه 2-3 ماه ورزش بکنم بعد ببینم چی میشه. اگه اینو ترجمه کنه بزنه. من آورد گذاشت اینجا، مجبور شدم همه چی واسه شو بگم. اولین باری که منو دیدی چی فکر کردی به من؟ تو یه کلمه میتونی بگی. بله. یاد گرفتین؟ اینو نگاه میکنید بعدش میرید جهنم فومن. همینی که همراه ما باشید. خب رسیدیم به بخش مهمون امشب که مهمون امشبمون ویژه هم هست، یعنی مهمون معمولی نیست. یه مهمونه که مدت هاست ما دنبال این بودیم که بیاد با ما یه مصاحبه انجام بده ولی شرایط جور نمیشد، تا شرایط جور شده امشب.
هنرمند، بازیگر، کار درست، با معرفت. حالا میان بی انصاف. سلام. رفتم در خونه از مادرت پرسیدم، گفت مرده. مهینو قسم دادم، گفت اعدامش کرد. میگن بزن نباید گفت دوست دارم. میدونی نباید بفهمه چقدر دوستش داری. فکر میکنم پای یه عشق دیگه تو زندگیت باشه. پرستو صالحی. خیلی خوش اومدی. بالاخره اومدم. بالاخره اومد. پیاده اومدی فکر کنم دیگه. آره چون خیلی همینقدر طول کشید. از طول استانبول تا اینجا خیلی طول کشید و مسیر زیادی رو تو راه بودی. 4 سال. تو یادته اولین بار که از ایرانم تازه خارج شده بودی رفته بودی ترکیه، کلاه میذاشتی هنوز اون موقع سرت. اولین لایوی که اصلا با کلاه و به عنوان کسی که از کشور خارج شده انجام دادی باز با من بود. تو ایران لایو انجام دادیم. تو ایران بودی اون موقع؟ من فکر میکردم اون موقع ترکیه. نه ایران لایو انجام دادیم. جدی میگی؟ بعدش هم رفتم اونجایی که باید میرفتم صحبت. آره برای لایو من واقعا شرمنده‌ام. بعد از اینکه نمیدونستم. بله اون لایو تو ایران بود. ولی قبل از اینکه خارج بشم اگه یاد باشه گفتم که من دارم میام بیرون و قرار گفتم هم که اولین جایی که مصاحبه کنم برنامه توئه. با اینکه 4 سال طول کشید ولی اومد و بالاخره و مصاحبه نکردم با جای دیگه. دمت گرم واقعا. من قول میدم این مصاحبه بهترین مصاحبه تو باشه. آره دیگه بعد از این صبر کردم که دقیقاً جایی که دوست دارم این اتفاق آفرین. بهترین کار رو تو کردی. بهترین، مناسبترین، عاقلانه ترین. و مطمئن باش این مصاحبه بهترین مصاحبت هم خواهد بود. میذاره در کنارشم. چقدرم تیپ و لباس خوشگل و خوش تیپی زدی و چه پسرا شدم نشدم. یه ذره پسرا پسرا مگه چشونه؟ چرا مثلا بعد چرا شبیه پسرا شدن مشکله؟ چیه؟ نه مشکل اون نیست. مشکل اینه که انقدر برام یه چیزی اهمیت داشت که اصلا برام دیگه مهم نبود چیزای دیگه و اون چیزی هم که اهمیت داشت این بود. این پاپیونه؟ آره این. خب خیلی هم بذار من صافش کنم واسه پاپیونه رو تو هی داری کجش می‌کنی. من چرا دارم چون داری با دوربین چیز می‌کنی تو دوربین اینوری اینوری کردنش کار سختی. درست شد. خیلی خوشگله. این پاپیون چیه؟ مال کیه؟ این پاپیون داستان داره. داستانش هم اینه که خب دیگه تقریبا همه اونا که منو میشناسن خب میدونن که من یه حضرت عشق دارم. خب به نام فریدون فرخزاد. به به. و انقدر برام عزیز و دوست داشتنی و سالها حتی از ایران من ازش پست میذاشتم، مطلب میذاشتم همیشه و اینها همه دیگه میدونستن دوستم. و پدر یکی از دوستای من که از دست اندرکاران شوهای میخک نقره‌ای بودن در سابق. خب 2 تا از پاپیونای فرخزاد، یکی از زمان میخک نقره‌ای، نه این مال میخک نقره‌ای نیست، وایس این پاپیون مال من. این پاپیونو بذار تو برنامه برو. یعنی به خاطر رفاقتت هم که شده این کارو بکن. اینو یعنی جزو ثروت‌های زندگیمه و اولین چیزیه که اصلا اگر تو انقدر آدم با معرفت، انقدر لوتی، انقدر مشتی، نمیخوای ثروتتو واقعا با من نصف کنی؟ متاسفم. حالا داشتم میگفتم و این پدر دوست من که این 2 تا پاپیونو داشت، یکی از زمان میخک نقره‌ای به یادگار نگه داشته بود که قدیمی تره. اینو توی یکی از برنامه‌ای که تو آلمان آقای فرخزاد برگزار کرده بود تو بک استیج اینو پاپیونو در برده بود داده بود به ایشون. آره داده بود به ایشون و ایشون هم گفتش که انقدر که تو عاشقانه این آدمو دوست داری قطعاً پیش تو امانت منم فرخزاد خیلی دوست دارم و نمیخوای تو چیزی پیش من امانت بذاری. هیچ کی اندازه من نمیتونه دوست داشته باشه. خیلی هیچ کی نمیتونه مثل من دوست داشته باشه. حالا از پاپیون و مسائل مربوط به پاپیون و صاحب بعدیش و اینا همه بعداً آخر صحبت میکنیم. عجله نکن. ولی سوالی که واسه من الان پیش اومده اینه که این برنامه‌تون ترکونده ها. آیا آماده یک تجربه بی‌نظیر عاشقانه هستی؟
بخوای من فکر نمی‌کردم. واقعا آره. من وقتی بهم گفتی که این برنامه رو گرفتی یعنی انقدر خوشحال شدم. تو که دیگه شاهد هستی من چقدر پیگیر بودم یعنی انگار من خودم برنامه گرفتم. در تمام این 4 سالی که من از ایران خارج شدم به خودتم گفتم یکی از نوادر دوستان من بودی که سراغ احوال همیشه گرفتی، سوال کرد چیکار می‌کنی چیکار نمی‌کنی. تمنا می‌کنم به هر حال ولی همه اینا کاریه که در توانم باعث نمیشه که من اینو بهش بدم اینو نه. واقعا من میخوام لای جرز دیوار اون رفاقت نه این دیگه خیلی آخه دیگه. خب حالا صحبت می‌کنیم ولش کن اصلا ذهنو روی این متمرکز نکن. بریم سراغ مسائل دیگه. تو این برنامه که عشق ابدی اسمش. عشق ابدی. و تقریبا میشه گفت رکورد شکوند توی فکر میکنم 3-4 روز اول رکورد فوش هم میتونم جدی فوش هم میشنم ارزشی دارن قشنگ چیز میکنم رسانه چیز چی میگن روزنامه‌های داخل و اینا یک تیترای قشنگی برام زدن. جدی خب البته این خودش اشاعه فرهنگ اشاعه فلان برنامه مستهجن نمیدونم صیغه یابی بعد اصلا یه چیزای عجیب غریب. من اصلا اگر واقعا صیغه یابی بوده باشه مشکلش چیه؟ چون اینا که خودشون تو تلویزیون دارن که هر شب و هر روز با ابزار ما نه اصلا تو مشهد دارن دیگه. آره رسمی به صورت رسمی کار میکنن. تو شبانه روزی نبودی به خاطر به صورت 24 ساعته شبانه روزی فعالن. خب میگم تو به دلیل اینکه باهاشون همکاری نکردی احتمالاً شاید یه قرارداد اگر با آستان قدس میبستی برای این برنامه بهتر میشد. آره شاید با منم کنار میمدن یه جوری. 100% تو راه بیا اونا باهات راه میان. واقعا بعد ببینید من مجبور شدم لایو بزنم توضیح بدم که دوستان این بچه‌ها تو این ویلا که هستن اینا کنار هم زندگی دارن میکنن، کنار هم نمیخوابن. خانوما طبقه پایینند کلا، آقایون طبقه بالا و در طول روز اینا معاشرت میکنن. یعنی تصورات انقدر تصورات متاسفانه دیدین طبق رساله هاشون دیگه تصورات از ناف به پایینه. به خاطر همین جوری فکر میکنن، یعنی فکر میکنن که این بچه‌ها مثلا در اصلا کلا اینا رو ریختین تو ویلا و دیگه اصلا اینجوری اصلا خانه عفاف اونجا. بعد هیچ که خونه زندگی نداره. الان همه منتظرن که جلو 25 تا دوربین مثلا روابط داشته باشن. آخه این چه البته این شوهاییه که تازه الان حالا اولیش رو شما تولید کردین که خیلی هم همیشه اولیا فوش میخورن. آره دیگه اولیا اینا حالا به مرور دیگه مثلا شروع میکنن به مدل‌های مختلفش رو درست کردن. پس فردا مثلا یه دفعه می‌بینی احسان علیخانی یه برنامه درست کرده به نام عصر مدرن مثلا به جای عصر جدید و مثلا یه 40 تا سیبیل کلفت میاره که این سیبیل کلفتا توی ویلا با هم دیگه، خانومم نیست، برنامه‌های ایرانی کپی هست ولی بخش خانومشو کلا سانسور میکنن. یه دفعه می‌بینی 10 تا سیبیل کلفت انداختن توی ویلا و عشق ابدی رو قراره این دوتا بین باجناقا پیدا کنن. این خیلی دوست دارن دیگه، یعنی باجناق بازی بیشتر براشون جذابیت داره تا دختر پسرای جوون و این حرفا. 100%. چه جوری بود اصلا؟ بلاگراشون هم خیلی بامزه است. بلاگرایی که اصلا در جهت آره اینا یک چیزای جالبی مثلا استوری و لایوهای جالبی دارن میذارن راجع به من و راجع به این برنامه. ولی اتفاقا به نظرم خوبه. روزی که ما این برنامه رو شروع کردیم من چون کمپانی تورک این کارو در واقع انجام میده با شرکت کننده‌های کشورهای مختلف، من بهشون گفتم که شما توقع این که رسانه‌های داخلی ما رو ساپورت کنن نداشته باشین. مگه داشتن توقع داشتن ساپورت؟ نمیدونن اینقدر بسته بودن رو واقعا بعضیاشون نمیدونن. یعنی من گفتم فکر نکنیم مثلا ما سایتامون یا روزنامه‌هامون یا شبکه‌های تلویزیونمون مثلا خبر این کارو میرن. البته رفتن دستشون در نکنه، همینو می‌خواستم بگم. آره. بعد من به اینا گفتم که خبر کار ما رو نمیرن. بعد که دیدم خبر کار ما رو میرن گفتم دستتون در نکنه. تو منظورت این بود که به خوبی نمیرن؟ آره. ولی بد گفتنم برای شما تبلیغ شد. یعنی اونایی هم که حتی نگاه نمی‌کردن به واسطه تیترایی که اینا میزنن و تیترای اتفاقا خیلی چیزی هم هست که یعنی طرف اتفاقا مشتاق میشه ببینه این چیه، بریم ببینیم چی کار دارن میکنن، مثلا این نوشته اشاعه فلان یا مستهجن، مثلا طرف میره ببینه چه اتفاقی داره میفته، تبلیغ داره میشه برام. خیلی آره دیگه. تو الان در نظر بگید چند تا ازتون تشکر می‌کنم. تشویق کنیم به هر حال همه دوستانی رو که سعی کردن این برنامه رو تخریب بکنن و موفق شدن رکوردمون رو بزنن. من اصلا اپیزود اول که 1 میلیون خورده توی 3-4 روز و بقیه اپیزودا هم همینجور پشت سرش بالای 1 میلیون همشون مخاطب داشته و
چون محدودیت خودمونم میگم، من حتی بازم بهشون گفتم، به این دوستان گفتم ما از بس که محروم بودیم از خیلی چیزها، به ما تقریبا کشوری هستیم که بچه‌ها از دوران دبستان جدا میشن از هم، پسرها یه مدرسه، دخترها یه مدرسه. هیچ جای دنیا تقریبا اینطوری نیست، فکر کنم به غیر از افغانستان و پاکستان و ما جای دیگه اینطوری نیست. به خاطر همین این کنار هم قرار گرفتن دخترها و پسرها در یک محیط بسته به مدت حالا مثلا 5 هفته خیلی عجیب بود برای کل داستانو تو 5 هفته فیلم برداری کردین؟ فیلم برداری میشه با 25 تا دوربین همیشه روشن. خب پس خیلی فشرده بوده فیلم برداری و پروداکشن. چون بیشتر از 5 هفته میخورن همدیگه رو. اگه بیشتر 5 هفته فکر کنید دختر پسرا توی پیلو باشن احتمالاً همدیگه رو پاره کنن. حس اصلا اول از همه به ما بگو اصلا چی شد اینا اومدن سراغ تو؟ اصلا چه جوری این اتفاق افتاد؟ ببین واقعیت اینه که خب راستین پاکنهاد بازیگر کوچولوییه که تو سینما و تلویزیون ترکیه بازی میکنه و خیلی موفقه. آره توی سریال خیلی معروف ترکی به اسم من فرح بازی میکرد که جایزه هم گرفت به عنوان که مثلا بازیگر خردسال گرفت جایزه رو. خب دیگه اون بچه کاملا تو کامیونیتی ترک و اینها جا افتاده، میشناسنش، معروفه. پدر راستین منو به این کمپانی ترک معرفی کرده بود و سرچ کرده بودن قبلش ببینن که مثلا از هنرمندا یا چهره‌های ایرانی کی تو ترکیه هست و اینها. دیگه به من پیشنهادشو دادن و منم با کمال میل قبول کردم خداشو و خیلی کار کردم با ترکا راحت بود. جدا؟ خیلی راحت. خب خیلی خوشحالم برات. آره. و من تازه احساس کردم که ما در ایران بازیگری نمی‌کردیم، ما بردگی می‌کردیم. اون که در واقع توی سینما یا تلویزیون یا برنامه‌های داخل کشور با اون وضعیتی که شما تلاش می‌کردین هنر خودتون رو نشون بدین واقعا کار محیرالعقولی بود. به غیر از حالا جلوی دوربین که حالا باز به نظرم باید راجع به این حرف بزنیم. من یه فیلم کوتاه می‌خوام بسازم راجع به اون، مخصوصا دهه‌ای که خودم خیلی پرکار بودم، راجع به شرایطی که شما وارد لوکیشن که میشه دیگه شکل بودی، وقتی می‌خواستی بری جلوی دوربین یه شکل دیگری در واقع بعد میرفتی جلوی دوربین. راجع به این یه فیلمنامه دارم که می‌خوام فیلم کوتاه بسازم. راجع به همین قضیه، چون تو یه چیز دیگری جلوی دوربین بودی. فیلم مستند یا فیلم داستانی کوتاه؟ فیلم داستانی کوتاه. خودت هم بازی می‌کنی؟ خودم بازیش کنم چون خودم اونو درک کردم و اون شرایطو تجربه کردم. حالا یک نمونهش اینه که من به خاطر گوش‌هام مجبور شدم که بعد از سریال زیر آسمان شهر گوشمو عمل کنم. چرا؟ باور کن. ببین من یه ذره از بچگی گوشام یه ذره اینجوری تر بود. میگفتن بلبله گوش، یادت؟ آینه بغل تری. مقدار اینجوری بود و سر زیر آسمان شهر خب وقتی روسری رو سفت می‌بستی بعد برای تلویزیون خب اینجوری بود. این از زیر گوش معلوم میشد. و هر خیلی تحریک کننده است. خیلی تحریک کننده است. ان شاءالله که جلوشو گرفتن. هر شب بخشنامه می اومد که گوشای این خانومو کاور کن. چسب میزدن، باند میذاشتن. این گوش وقتی رو سری رو صفر میبندی فرمش مشخص میشد. من زیر آسمان شهر که تموم شد مثلا خب اون موقع این عمل گوش اصلا مرسوم نبود و اصلا چیز تازه، اصلا مثلا من رفتم به دکتر گفتم این کار میخوام بکنم، دکتر تعجب کرد و انقدر که مرسوم نبود و انجام نشده بود خرابم کرد. یعنی یکیش درست کرد یکیش یه ذره خوابید، یعنی کشتیگیرا یکیش یه ذرهش انگار شکسته. یعنی یه تجربه یعنی تو رفتی با جراحی سعی کردی این مشکل رو مجبور شدم. بهتر از این بود که چسب و نمیدونم باند و نمیدونم ابر بذارن بغل گوشت مثلا نشنوی، دیدی صدا ابر بذارن آدم احساس بدی بهش دست میده و من مجبور شدم گوشمو برم عمل کنم به خاطر این ماجرا. یکی از این چیزایی یعنی که هر چقدر تعریف کنی از حماقت داستان کم نمیکنه. کم نمیکنه. یا مثلا ببین ما الان خودمون انداختیم رو هم، میدون تو تلویزیون تو بودی سالها ممنوعه برای خانم‌ها و یکی پشت دوربین اینجوری بالبال میزد مثلا که پاتو بنداز پایین، پاتو ننداز. نه اینجوری بود اینا رو واقعا نه اینجوری بود سینا. مرد و زن هم فرق نمیکنه. نه به مردا اینقدر کار نشه، خانم‌ها بابا مردم یه دونه متکا همه میذارن رو پاشون دیگه میشینن. این فرم اینجا سکسیه. ما نمیدونم چرا همه جامون سکسی بود در اوج پوشیدگی. اینجا معلوم میشه بعد یکی اینجوری بود همش که تو اینو بنداز. بعد عادتمون هم شده من میترسم وقتی پام رو پام اینجوریم. ببخشید. جلوشو میگیری که نذاری پا. یا این قوز کردن، من هنوز سرم مونده سر این کار. همه به من گفتن قوز نکن. چرا قوز میکردین؟ راحت بگم از بس که برای فرم سینه خانم‌ها تذکر میدادن اینجوری میکردیم که کمتر این یعنی بازیگری با اعمال شاقه بوده. گوشتو بپوشون، دلاشو نمیدونم دستو اینجوری کن، پاتو اینجوری کن، مثلا اینجوری بازی کن. آره دیگه بعد تمام حواستو به این بود. تو تلویزیون اینقدر شدید بود و هنوز شدیده ها. ولی عوضش تو این پروداکشن که الان ویدیوشو بچه‌ها دارن. یا یکی بهت میگه از
ما مجبوریم که به تو یک اخطار بدیم و برای بار دوم اگر این تکرار بشه متاسفانه مجبوریم که اخراجت کنیم. هیچ حسی نداشتم، من انتخابشون نکردم. چرا باید دخترها من انقدر بدشن یه قوی؟ میفهمم، کاملا درکت میکنم و توقع دارم بچه هم اینو درک کنم. تو هم که واقعا همینجوری یه نفر گریه میکنه تو هم پشت سرش. حالا اصلا بند نمیومد. یکی میخواد الان منو جمع کنه. عزیزم اتفاق تلخی افتاده بود برای اینکه شرکت کنم. یعنی در واقع همه اتفاقایی که تو این برنامه میفته لایو و زنده یعنی و این گریه ها، این داد و هوارا. حالا به طور نمونه بگم اینو تو گوشی هو به من گفتن که این خانومی که مثلا یکی از دوستان گفتن سگش فوت کرده دیشب. منم چون خودم 2 تا سگ دارم مثلا یه لحظه خودم حالم بد شد اصلا از اینکه بعد مجبورم هست به ادامه بده برنامه رو و دیدم میدونستم چه حالی داره اون لحظه و اصلا من حالم بد شد. یعنی رفتم بغلش کردم و دیدم اصلا نمیشه. اون آقایی که داشت داد میزد چی بود مشکلش؟ اون همیشه هم اینقدر اعصاب بود. اصلا کلا داد و هوا بود. خب خوبه پس کلی تجربه و لحظات تلخ و شیرین و استرس و نگرانی رو در این 5 هفته داشتین. دقیقاً و به نظر من میگم این کنار هم بزرگ نشدن دخترها و پسرهای ما خیلی فضای فکری ماها رو جنسیتی کرده. یعنی تو کشورهای دیگه چون با هم بزرگ میشن این رو ندارن. یعنی دختر پسرها عادت دارن به کنار هم اردو رفتن، کمپ رفتن، جنگل رفتن، پارک رفتن و بچهای ما این عادت رو ندارن. اصلا یعنی تجربه‌ای بوده که هیچ وقت ما خودمون نداشتیم، بچهای الان نسل جدید هم ندارن. خیلی یه سر بریم به اتاق فرمان، برمیگردیم دوباره در ادامه مصاحبه در خدمت پرستوی عزیز هستیم. خب همچنان در خدمت پرستوی عزیز هستیم. تو فوش هم زیاد میخوری به خاطر موارد دیگه. حالا این اضافه بر فوشای دیگه شده این برنامه، وگرنه به طور عادی هم تو هم اینطوری. آره من که کارم فوش خوردنه، ولی گفتم حالا شما که یکی از گوشه های زندگیمونی فوش خوردن. اصلا واقعا زیباست. خیلی. و مثلا یه مدت فوش نخورم احساس ناراحت میشه. احساس کنم یه چیزی کمه این وسط. میری تو سوشال میدیا میگی بچه ببین فوشم بده. یه چیزی بگی. مثلا یه عده‌ام به تو مثلا بارها حمله کردن، گفتن تو پرستویی. پرستو نظام. پرستو صالحی نه. پرستوی صالح نظام. آره پرستوی نظام. و خیلی جالبه، من اتفاقا جزو کسایی که از سال 84 شروع کردم به اعتراض کردن و خیلی عجیب غریب توی موقعیتی قرار گرفتم که یهویی اصلا نتونستم سکوت کنم و توی تشخیص مصلحت نظام برای انتخابات دعوت کرده بودن و من اصلا گفتن که اینجا قرار نیست رسانه‌ای بشه و بیان رفسنجانی زنده بود اون موقع و بیان هنرمندا هر صحبتی دارم بکنن. مثلا رفتم به این نیت که انقلاب کنیم، حرف بزنم. آره اصلا رفتم واقعا برای اینکه قور بزنم و قرارم نبود رسانه‌ای بشه دیگه. بعد من یه سری هنرمندا رفتن بالا، نمیخوام اسم بیارم چون بعضیاشون مرحوم شدن خدا رحمتشون کنه، اینا هی رفتن اون بالا و پاچه ها رو مالیدن و لیسیدن و خاروندن. اصلا یه چیز عجیب غریبی. من اینقدر حالم بد شده بود از اینکه چه دروغ میگید اینقدر، همه چی بده، همه چی افتضاحه و اینا. و دیگه وقتی گفتن، منم موقع 2 تا سریال هم داشت پخش میشد، به من گفتن که میخوان شما صحبت کنیم، من با کمال میل گفتم بله. خب از اون لحظه به بعد آخ مسیر زندگی رو به قهقرا دادم. رفتم بالا، نمیدونم 10 دقیقه من 10 دقیقه هر آنچه دلم خواست گفتم و ببین بعدش رفسنجانی خیلی جالب بود. بعد که رفت بالا ببین اون چه بارمولکی بود. جمله بعد از حرفای من این بود که من نمیدونم تو این سالها چه اتفاقی افتاده که دل هنرمندان ما اینقدر به درد اومده. یعنی من نبودم، چون نبود چند سال دیگه، یعنی من نبودم اینجوری، من بودم همه جا عالی بود. یعنی اون سوء استفاده برای خودش تبلیغشو کرد. برای خودش، یعنی من نبودم اینجوری، من باشم همه چی اوکی. و دیگه رفتم بالا، هرچی در راجع به هنرمندای قبل از انقلاب گفتم و راجع به این که همه وعده وعید میدن و از باب دیلن شاعر آمریکایی شعر گفتم و خلاصه گفتم ویگن گفتم، نمیدونم از فردین گفتم اینا دیگه. بعدش اومدن بردن زندان دیگه. از اونجا نبردن. بعد از انتخابات احمدی نژاد در واقع رئیس جمهور شد. من سر سریال ارث بابام که بودم، بله از اونجا
از سر سریال ارث بابا از اونجاش دیگه اینا اومدن ارث باباشون رو ارث باباشون رو من گرفتن، شروع شد و دیگه هی ادامه داشت. بعد دیگه من زبونم دیگه از یه جایی به بعد دیگه کنترلش از خارج شد. از 84 به بعد فیسبوک اومد، من هی مطلب میذاشتم، دوباره میرفتم میمدم. ببین اولین نفری که جرأت کرد با هنرمنده قبل از انقلاب عکس بذاره من بودم و بابتش تاوان سنگین دادم. چون مثلا خدا رحمت کنه آقای ملک مطیعی خب خیلی تغییر فیزیک پیدا کرده و چاق شده بود و اینها. من چون از اونجا که با قبل از انقلابی‌ها همیشه میگردم، توی یه مهمونی با هم عکس گرفتیم و من اون عکسو گذاشتم فیسبوک. هنوز اینستاگرام و اینا نبود. عکسو گذاشتم فیسبوک. من دیدم صبح ساعت 8 زنگ زدن تشریف بیاری. چه خبره؟ بعد از این اتاق می‌بردن منو تو اون اتاق یه ساعت میشوندن. هیچ کم نبود. مثلا در دیوار نگاه می‌کردی، بعد فکر می‌کردی خب الان من چیکار کردم؟ الان قراره اینه چه اتفاق می‌بردن توی اتاق دیگه. دوباره میشستیم مثلا باز در دیوار نگاه می‌کردیم. من گفتم ببین چیکار کردم؟ خودم نمیدونم چیکار کردم، چی گندی زدم. بعد اومد و آقای گفتش که عکس ناصر ملک مطیعی رو میذاری؟ شما داری چهره‌های فاسد سینمای قبل از انقلاب رو احیا میکنی. جمله رو داری؟ بله. من جو نگاش میکردم. گفت قبلا هم این کارو کردی، از ویگن حرف زدی که ویگن جزو فراماسونریه نمیدونم فلان بوده. مزخرف میگفت. اصلا ویگن بیچاره چه ربطی به فراماسونری داره و فلان. نمیدونم قبر فردین رو میخوای خیلی عشق فردینی برات خالی کنیم بغلش رو بخوابی پلو فردین، یعنی در این حد تهدید داشت. تهدید. بعد داداش من اون موقع یه پراید خاکستری داشت، بعد گفتش که چیز خیلی جدی، گفتش که ببین داداشت یه پراید خاکستری میخوای که یه کامیون آجر برگرده روش. ببین این تنها نکته‌ای بود که من دلم ریخت. یه لحظه اصلا خالی شدم. دل آدم خالی میشه دیگه. اصلا از اینکه ماشین رو میدونست خالی شدم، از اینکه این حتی میدونه برادر من ماشینه چی، و من واقعا اون لحظه تو دلم خالی شد. ولی خب بازم زبونم کوتاه نشد و ادامه پیدا کرد. دلت خالی میشد ولی زبونت همچنان رشد میکرد و زبونم اضافه در میشد. و هی دوستای خب مثلا بچه‌ها همکارای من همش میگفتن پرستو زندگی تو بکن، کارتو بکن، چی کار داری پیشرفت میکنی فلان، حرفت بابا سر تو کار خودت باشه فلان. یا مثلا بعضیا میگفتن برو از ایران، یعنی خیلی‌ها پیشنهادشون به من این بود که از ایران برو، تو که نمیتونی خودتو نگهداری برو. ولی هر دو اتفاق افتاد. یعنی هم تو اومدی بیرون، هم بیرون ایران تونستی موفق بشی و یه برنامه الان موفق، کار درسته، با حال پرطرفدار داری. حالا یه عده که طرفدارای خود برنامه‌ن، دوست دارن این سبک برنامه رو، اونایی هم که دوست ندارن و معتقدن این برنامه خیلی مزخرفه و زرده و نمیدونن پوچه و فلان و اینا، اونا هم خودشون رو نمیتونن نگه دارن. یعنی مثلا میگه مزخرفه این برنامه، خود روشنش کن ببینم چیه. آره اصلا کنجکاوی میخواد ببینه. ولی ببین جواب اون موقع به دوستام همیشه این بود که من چرا برم اینا برن. عجب. آره همیشه جمله‌م این بود که من باید چرا برم اینا برن. ما مملکتمونه، اینا باید برن و یه روزی اینا باید برن. ما باید برگردیم سر جام کار و زندگی و این کارا رو باید ما تو ایران انجام بدیم. 100% این کارا رو به زودی امیدوارم که تو ایران هم بتونی انجام بدی. این برنامه و برنامه‌های باحال‌تر از این. ببینیم یه تیکه دیگه از این برنامه تو. من عشق واقعی ماجو پیدا کردم. ولی به نظر من پارتنری رو که بتونن بقاپن باید بهشون بگی مبارکتون باشه. وای کناره ها رو نزن. وای با صفر داریم میزنیم. وای من هیچ وقت تو این برنامه شرکت نمی‌کنم. این چیه چی کار کردیم با یعنی واقعا شکنجه میدین بچه‌ها رو اونجا؟ خودشون این کارو میکنن، ما کارشون نداریم. کجا بچه‌ها رو پیدا کردین؟ این بچه‌ها رو کجا استخدامو پیدا کردین؟ شرط میبندن، شرطو میبازن، اون یکی مو رو کوتاه میکنه. آخه این مو یکی دخترا رو کوتاه کرد. به خاطر همین انتقام بود. آره خیلی اتفاقات جالبی میفته. فصل دومم داره این برنامه؟ والا با این میزان در واقع استقبالی که شد قطعا آره. پروژه ها یا کارهای دیگه ای توی ذهنت هست؟ حالا نمیدونم مثلا توی ذهنت چه کاری رو دوست داشتی انجام بدی، چه برنامه‌ای رو دوست داشتی انجام بدی که در انتها منتهی شد به این؟ میخوام ببینم مثلا چه چیزای دیگه، حالا الان که دیگه غلطک راه افتاده و داره چرخ این تولید و پروداکشن و اینا میچرخه و جلو میره، تو خودت دوست داری چه کار بجز اون فیلم کوتاهت دوست داری چه کارهای دیگه انجام بدی؟ فیلم کوتاه خودم بسازم. ولی ببین من واقعیتشو بگم، خب الان ویو صفحه خودم خیلی رفته بالا. در مثلا امروز داشتم چک می‌کردم نزدیک 40 میلیون نفر ویو صفحه‌ام بود. من این ویو رو نه اینکه بگم این برنامه رو دوست دارم، راضیم، ولی این ویو رو دوست داشتم زمانی که دارم از درد مردم صحبت میکنم بگیرم.
این اون چیزی نیست که من قلباً الان خیلی مشغوفم کنم بگم واو 40 میلیون صفم ویو خورد. نه، من این ویو رو وقتی که فریاد میزدم برای حق مردمم و بر اعتراض میکردم چی میگن توقع داشتم که این اتفاق اون زمان بیفته. ولی من متاسفانه وقتی از ایران خارج شدم و حالا یه خورده تندتر از قبل، من تند مینوشتم همیشه ولی دیگه فوش نمیدادم، دیگه فوشم اضافه شد. آره نه یا بلد بودم اونجا دیگه نمیشد بیرون فوش رو اضافه کردم به در واقع مطالبم. خیل خوبه فوش. آره خیلی باید فوش داد. بدین فوشتون رو. فوش همه فوش بدین. و بعدش این که من فالوورام ریخت. بعدش آره شروع کرد ریختن و این نه به خاطر درد فالوورا نیستا، بحث اینه که تو وقتی داری از مردم حرف میزنی خب توقع داری که پشتت باشن دیگه، حمایت کن. الانم ولی مرسی ممنون از حمایتاشون، دستشون هم میبوسم، ولی میگم دیگه این اون چیزی که اون موقع خیلی دوست داشتم و اون موقع من فکر میکنم که اگر توی هم شرایطی پشت هم باشیم ما میتونیم اینا رو 100% همینطوره. حرف خاصی داری الان مثلا جداگونه بزنی که یادمون رفته باشه؟ چون دیگه بعدش دیگه پاپیونو وا می‌کنیم و اینا دیگه ممکنه مشکل پیش بیاد و اینا. من می‌خوام ببینم چیز خاصی دیگه این هست اینو با من نه صحبت خاصی داری اصلا؟ بعدا میدم به موزه سینما در موقعی که به احساس کنم دارم. من قراره موزه سینما استخدام بشم به عنوان دربون. بدش به من میذارمش تو موزه. دنبال یه سری چیزای دیگه‌شون هم بودم، یه ماشین تحریر دارن تو جدی اینا رو دیگه جون مادر دیگه واسه ما بگی بیا بذار اینجا دیگه. می‌خوای اینا رو کجا بذاری؟ ماشین تحریرشو کجا می‌خوای بذاری واقعا؟ نه من دست من نیست ولی دنبالش هم یه دست بگیر بیا بده به ما. آره به دست. آماده‌ای برای بازی؟ بریم سراغ بازی ببینیم چند بانوه در واقع بانوه چند بانوه حلاجی. آره اینم میشه. بریم سراغ بازی. بریم. بریم. خب رسیدیم به بخش مسابقه و تو باز رفتی عوض کردی اینو؟ بله. ای بابا چه؟ من دارم ثروتمو به رخ میکشم. این ثروت زندگی من یکیش اینه، یکیش اونی که دیدین. بعد یعنی اون یکی کجاست؟ اون یکی ثروتت الان نصف ثروتت کجاست؟ نصف ثروتم اون یکی پاپیون بود که متعلق به فریدون فرخزاد بود. این یکی رو در شوهای میخک نقره‌ای زدن و طی یک سلسله مراتبی از اونجایی که من اینم اورجیناله مثل اینم گردن خود فرخزاد بوده. خب ببرید این پشت ببینم. بده من میرم. بچه‌ها بیاین زلزله اومد ترکیه. تو اینا رو جمع کردی بردی لابد. به جون مامانم اولین چیزی که برداشتم پاپیونا بود. یعنی واقعا ما هم باید همین کارو بکنیم. یعنی الان اگر زلزله اینجا بیاد اول پاپیونا رو میبریم، پرستو رو میذاریم همینجا. آره پاپیونا رو مواظبت کنیم. یعنی تو خیال راحت باش. اگه با پاپیونا برگشتی خونه اسممو من عوض میکنم. تو خیال راحت باش. به خدا اگه بذارم. من واقعا یعنی به جان تو اصلا پاپیونه این اصلا مچ منه. این اصلا مال به من میاد فقط. نه به جون تو. به والله اصلا حالا اگه بردی پاپیون مال تو. نه همینه دیگه. همینه که هست. نه به جون تو نمیشه. تو سر چیز دیگه نداری. من این پاپیونا رو میخوام. نه سر اینم. نه به هیچ وجه سر این بازی نمیکنم. خب حالا با کتککاری میگیریم مشکل. آماده این بچه‌ها. خیلی خب بلدی که بازی رو ببینم پاپیون فریدون فرخزاد. نه نمیخوام بگیرم ازت بابا، دارم حرف میزنم راجبش. دارم میگم پاپیون فرخزاد ان شاءالله که کمکت بکنه و برنده شی و پاپیون از دست ندی آخرش. خب حاضری بچه حاضرید؟ بدم اینو ندم. 3 2 1 برو بریم. بذار زیرش. بعد داره و چطوری شده پس ستا؟ مگه تمرین کردیم؟ یه لحظه نگران شدم.
آشپز دیگه خلاقیت پاپیون مال منه. نمیگم پاپیون مال منه. نخو وایسا. من وای میستم تا تو به آخریش برسی. خیلی کار سختیه. قبول نیست. نه بره ببینم پاپیونو بده من خواهش میکنم وایسا. میخوری زمین عزیزم، دست پات میشکنه، ما اینجا مشکل پیدا میکنیم. این یکی نه. کدوم یکی؟ بچه نقد قبول میکنی؟ نه همین این. بچه نقد. بذار ببینم پشتش چه جوری نوشته. حالا من بردم حداقل بذار نگاش کنم. فقط بتونی نگاه کن. بذار ببینم. به خدا اگه بدم. پیشش دکمه. نه باختی دیگه. با اختلاف یه دونه. خیلی تو رود زیاده. من یه رابه دارم این 5 تا لیوان آبو میخورم. تو از این اول تو تمرین داشته قبولی. مگه میدونستم اینو قبلا تمرین میکردم؟ نمیدونستم. واقعا مشکل تمرین بود؟ آره مشکل تمرین. یعنی الان تمرین کنی میتونی بری بخونی واسمون؟ نه اونم نمیتونی. البته نه ببین جدیداً بهش فکر میکنم. واقعا؟ تقصیر آقای داریوشه. چرا؟ باور کن. یعنی اگر من نه اولین بار که مثلا با هم صحبت کردیم رو در رو آقای داریوش گفت چه صدای خوبی داری. بعد یه لحظه من همینجوری نگاه کردم گفتم واقعا؟ گفت که نه منظورم برای دوبله و دکلمه و اینا خیلی صدای خوبی داری. گفتم والا اگه من خوندم بدونید تقصیر آقای داریوشه. یعنی من جنبه ظرفیت تعریف نداشتم. برای همین شروع خوبه من میخوام بخونم. تو یه کوچولو هم شبیه لیلا فروهر هستی. صدات هم به خوبی لیلا فروهر هست؟ نیست؟ من خانم فروهر خیلی دوست دارم ولی کودکیشو خیلی بیشتر دوست داشتم. بزرگ شدن دیگه باشه. نه ولی که از دلایلی که عاشق سینما شدم دیدن فیلم سلطان قلب‌ها بود در همون سن. یعنی همون قدی بودم و دادم مامانم عین اون پیرن سفیده که هر کسی تو دنیا اونو در میاره. خب اونو مثلا برام بدوزه و با اون میرقصیدم. واقعا؟ خب بچه‌ها بزنید برقصه حداقل واسمون چون برای بعد یه کاری بکنی دیگه باختی. نه به غیر از پاپیون یه چیز دیگه بخواه. ول کن اصلا نمیخواد کاری بکنی. به نظر من یه هنرمند جوون امشب مهمون ماست که قراره یه کار فوق‌العاده برامون اجرا کنه. چه جذاب. به خاطر به مناسبت باخت بعد ببین چرا من پرسپولیسی؟ بعد من با افتخار تاجیم و باختم. اشکالی نداره. این مهم اینه که من تاجیم. 100% مبارکت باشه. پاپیونو که گذاشتی جواب. بریم سراغ مهمون امشب. تشویقش کنیم. مردم تعبیر
بعد تو با دلتنگی یا تنها شدم، میری زمین اشکارم هر شب تو خودم، تنها شدم تنها شدم تنها شدم. بسیار عالی، بسیار عالی، دمتون گرم. حال کردی که اجرایی بود؟ حالا یه روزی تو هم باید بری واسه ما همینجوری واسه ما اجرا کنی. دیگه به خاطر اینکه آقای داریوش گفت صدات خوبه احتمالاً یه دونه رو بخون، یه ترک رو بخونم. یه ترک حالا همه دارن دیگه. یه دونه رو بخون. یه دونه رو بخون، بعد دیدی اگه فوشاش زیاده دیگه خیلی متوقف زیاد شد. آره. چون دیگه نمیشه دیگه هر طرف فوش بخوری. چون تو همه زمینه‌ها فوش خوردم. این یه دونه رو ندارم. یه دونه مونده. اینم فوشاشو بخوری دیگه تو میری تو گینس. تموم میشه، خیالم راحت میشه واقعا. دمت گرم که مهمون برنامه ما بودی. عزیز دلم. خیلی خوشحال شدم. میبوسمت. دوستان عزیز، امیدوارم برنامه این هفته ما هم مورد توجهتون قرار گرفته باشه. اگه برنامه رو می‌خواید به صورت آنلاین تماشا بفرمایید، یه تیکه تو کانال یوتیوب MBC میتونید برنامه رو ببینید. تلگرامو که گفتیم اصلا نگیم، فیسبوک، اینستاگرام و توییتر یا ایکس برنامه رو به صورت کوچولو فیسبوک هم گفتم دیگه، فیسبوک هم گفتم، کوچولو تیکه تیکه اونجا میتونید برید تماشا کنید. اگه حوصله کل برنامه رو ندارید که تماشا بکنید، ولی لطفاً برید کل برنامه رو تماشا بکنید، حوصله واسه خودتون جور کنید و این کارو بکنید. پشت صحنه و ویدیوهای خاک بر سری هم تو کانال یوتیوب منه. فقط همینا که پرستو داشت میگفت نبینید و نمیدونم اشاعه فحشا و نمیدونم اینا تو کانال یوتیوب من. برید همونجا ببینید و لذتشو ببرید و دیگه تا هفته بعد.